بسم الله الرحمن الرحیم. آیا دوست دارید که هیچ فقیر و گرسنه و عریان و مغروض و ستم دیده و اسیر و بیماری در روی کره زمین نباشه و هیچ جنگ و ظلمی در جهان نباشه و هیچ گمراه و گمراه کننده و مستضعف و کافر و ناصبی در دنیا نباشه و ریشه فقر و تبعیض و ظلم و بیماری و فساد و انحراف و گناه از روی کره زمین برچیده بشه و بالاتر از همه اینها کره زمین تبدیل به بهشت بشه؟ تنها راه چاره برای تحقق این امر ظهور امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریفه و یکی از راه‌های نزدیکتر کردن ظهور احیای امر یا نشر علوم یا احادیث شریفه اهل بیت علیهم السلام تا جهانیان با آشنایی با اهل بیت علیهم السلام و کلام شریفشون هرچی بیشتر شیعه بشن و تعداد یاران امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف و دعا کنندگان جهت ظهور بیشتر بشه. حال چه کسی در این عصر بهتر و بیشتر و کاملتر از همه امر اهل بیت علیهم السلام رو احیا میکنه جز آقای اللهیاری؟ پس کمک به آقای اللهیاری یعنی کمک به امام عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف و نزدیکتر کردن ظهور. تا حالا بهش کمک کردی؟ من از بینندگان عزیز خواهش میکنم که برای کمک به آقای اللهیاری و شبکه اهل بیت علیهم السلام بیشتر توجه کنن و بیشتر بهش فکر کنن و از زندگی خودشون، از سفر خودشون، از لباس خودشون، از غذای خودشون کمی بزنن و به ایشون کمک کنن. خیلی ممنون، مزاحم شما شدم. خیلی متشکر. سلامت باشی برادر. خدا خیرتون بده. نه اینا وضعشان خیلی خوبه، اصلا لازم نیست از چیشان بزنن، از غذا و لباسشان بزنن. اکثر بینندگان ما از خارج، آلمان و استرالیا و کانادا و امریکا و انگلیس و اینا لازم نیست که از خوب، اینا ماشاءالله وضعشان خوبه. دوستان عزیز، ما نمیگیم شما به قدر توانتان کمک کنید، از قدر توانتان کمتر کمک بکنید تا انشالله پرچم اهل بیت علیهم السلام بلندتر به اهتزاز درآید و حداقل این قرضی های شبکه که ما داریم این قرضی هاشو ادا بکنیم. خدا خیرتون بده. زنده باشید ان شاء الله. تمام کسانی که به ما کمک کردن خدا از اونها قبول بکند. دوستان عزیز زیادی الان بیننده ما هستن که هیچ وقت کمک نکردن، یا اگر کمک کردن مثلا خیلی سابق بوده. دیگر الان وقتشه که عزیزان کمک بکنن ان شاء الله. خداوند متعال ان تنصروا الله ینصرکم، اگر شما راه خدا را کمک کنید خدا شما را کمک میکنه و در زندگیتان برکت میدهد که شما کانالی از این بهتر و خوبتر و راهی جایی که منبری که کلام اهل بیت علیهم السلام را خالصتر و شما یاد بدهد شما پیدا نخواهید کرد.